یه نفر اومده ببینتت. کی؟ حدس بزن کی میتونه باشه. من شما رو به جا نیاوردم. تو از نامزد منم جمال، از جمالم لجبازتری. از عشقت گمراه شدم و یه اشتباهی کردم. درستش میکنم. اگه کسی بویی از این موضوع ببر اونو زندش نمیذاره. اگه مشکل فقط بیرون اومدن از اینجاست، من فکر اونم کردم. سرنوشتمون هرچند بد اتفاق افتاد، دیگه کسی بینمون نیست. سلام زنده داشت. شنیده بودیم وقتی دوتا یار جدا بشن خوابشون نمیبره. اما تو تا 10 صبح خوابیدی. 10 شده جدی؟ چرا دست باچه شدی؟ داشتم شوخی میکردم. نه آخه راستش من عادت ندارم تا این موقع ها بخوابم، واسه همین. بعضیا وقتی ناراحت میشن بیشتر میخوابن. حالا پاشو دست و صورتتو بشور، قرار ناراحتی ها تموم بشه. یعنی چی؟ یه نفر اومده ببینتت. اومده منو ببینه؟ کی؟ حدس بزن کی میتونه باشه. مامان بابام؟ نیوشا؟ پس کی اومده؟ بله، ما هم کلاسی بودیم. آهان، پس چرا ما تو عروسی که بقیه دوستاش بودن تو رو ندیدیم؟ خب راستش اون موقع رفته بودم خارج از کشور خواهرمو ببینم. دخترم یه چیزی بذار دهنت، هم بخور هم صحبت کن. چشم. هوری هنوز نیومده؟ اون الان بفرمایید، دوستتونم اومد. چطوری هوری؟ من شما رو به جا نیاوردم. آفرین به تو هوری. این که دخترها بعد از ازدواج عوض میشن و خیلی شنیده بودم، ولی انقدر عوض شدی انگار بار اولی میبینمت. مگه نه مادر جان؟ چی دادین به عروستون خورده؟ ببینید با حرفاتون منو گیج نکنید. من که گفتم شما رو نمیشناسم. من شما رو نمیشناسم واقعا. ولی من تو رو میشناسم. نتونستم تو عروسیت بیام، برای همین از دستم دلخوری. آره با خودم گفتم بیام اینجا که نه برای چی ناراحت بشم؟ میگم اصلا نمیشناسمتون. هوری حالا چرا عصبانی شدی؟ بیا بشینیم حرف بزنی. آخه شما کی هستی؟ بعدشم چرا داری اینجوری بهم اصرار میکنی؟ مادر جان شما لطفا یه چیزی بهش بگی. بهش بگین منو ببخش و از دستم عصبانی نباشه. مادر جون این کیه؟ چی داره میگه؟ من اصلا نمیدونم.
هوری اینطوری نگو، خب دلم میشکنه. بعدم چی داری میگی؟ اولین بار اومدم خونه شوهر تو، داری اینطوری آبرومو میبری؟ باشه اصلا بیا، اگه هر گله و شکایتی ازم داری میری داری چیکار میکنی؟ میخوای بپر بغلم؟ نکنه دیوونه ای؟ خیلی ممنون هوری. تو از نامزد منم جمال. از جمالم لجبازتری. خب پس چی؟ نه به حرف گوش میدی نه قبول میکنی. من که گفتم مجبور بودم هوری. برای همین نتونستم بیام، ولی الان که اومدم منو ببخش دیگه. خیلی خوب باشه، بفرما، دارم التماست میکنم. خیلی خوب باشه، عذرخواهی نکن. ولی اگه دفعه دیگه بازم از این غلطا بخوای بکنی، اگه به پامم بیفتی، هیچ وقت نمیبخشم تا گفته باشم. من بهت قول میدم هرگز تکرار نمیشه. خدا رو شکر مادر جان، شما سفارشمو کردی، وگرنه از دستم ناراحت میموند. معلومم نبود از عصبانیت با هم چی کار میکرد. باشه دیگه، الان که عصبانیت تموم شده، خب خونتو نشون بده، منم ببینم دوستم ازدواج کرده کجا اومده. بری؟ خدا به دور مادر جون، هوری خیلی لجبازه. اگه یه وقت ناراحت بشه به این راحتی ها نمیشه منت کشیشو کرد. از اینجا ببرش. چطوری ببرم؟ همونطور که آوردیش همونطوری هم ببرش. نیاوردمش، اون منو آورده اینجا. پس بهش بگو از اینجا بره. تو رو نبینه هیچ جا نمیره هوری. یه فرصت دوباره واسه زندگی پیدا کرده. تو چی میخوای؟ اونم ازش بگیری؟ اگه تو نری دیدنش، همینطوری هم میمیره. تا حالا چطوری جلوشو گرفتم و اینو فقط خودم میدونم. اگه کسی بویی از این موضوع ببره، اونو زندش نمیذارن. خودم میدونم. باز هم داری بهم میگی برم ببینمش؟ آخه اون که دیوونه است، ولی تو که حواست جمعه. با اینکه با چشمای خودت دیدی، باز داری میگی از این خونه برم بیرون و اونو ببینم. کار راحتی نیست، اصلا غیر ممکنه. چی کار کنم؟ بذارم بیاد اینجا؟ چرا حرف حالیت نمیشه؟ من نمیتونم از اینجا بیرون برم. ببین هوری، اگه مشکل فقط بیرون اومدن از اینجاست، من فکر اونم کردم که اومدم.
برای چی برگشتی؟ چرا اومدی الان؟ تو که از زندگیم رفته بودی، برای چی دوباره برگشتی؟ نیومدم ببینمت، اومدم از اون بند آزادت کنم. بندی که به زور، به اجبار دورت انداختن. حوری، از وقتی فهمیدم یه لحظه هم آرامش نداشتم. همه اینا به خاطر توی جمال. بهت گفته بودم منو بر نگردون، ولی تو منو برگردوندی. حالا ببین، خودت ببین چی کار کردی. منو ببخش حوری، برای رسیدن به مقصدم میخواستم راه درست انتخاب کنم. خواهش میکنم فیروزه، این کارو نکن. یه بار خودتو بذار جای منو فکر کن. فکرمو کردم شامیر، به جز این هیچ راه دیگه ای ندارم. دیگه کاری نمیشه کرد. من دوستت دارم. بدون تو چی کار کنم آخه؟ مازنت یه خانواده شاد بساز. برای مادر بزرگتم چند تا نوه بیار. تو این جامعه هم یه پدر نمونه و عالی باش. از تو چی؟ بدون من چی کار میکنی؟ همون کاریو میکنم که با تو نتونستم انجام بدم. حرف پدر مادرم رو گوش میدم. تو که پسری اینقدر حرف گوش کنی. دیگه دخترها که ته بله قربانگویی هن. از عشقت گمراه شدم و یه اشتباهی کردم. درستش میکنم. فیروزه لطفاً حرفمو گوش کن. فیروزه ببین چی میگم عزیزم. فیروزه نه خیر، نمیتونم اجازه بدم که حوری بره. تو یه کاری بکن، بگو همه دوستاتون بیان اینجا. آره بگو بیان. بهونه‌ای میشه که ما هم دوستای حوری رو ببینیم. آره این خوبه. منم غذا رو میپزم. خاله جان، خودم به بدبختی کلی بهونه آوردم تا اینجا اومدم. اجازه همه دخترها رو گرفتن غیر ممکنه. خواهشاً شما اجازه بدین حوری با من بیاد. دیگه معلوم نیست دوباره عمرمون قد بده هممون یه جا جمع بشیم یا نه. ببین، رسم ما اینه که دخترها و عروسامون تنها از خونه بیرون نمیرن. برای همین. مادر جان مگه داره تنها میره؟ خب من خودم دارم باهاش میرم. اصلا خودم برش میگردونم خونه. نه دخترم، بازم نه. خواهش میکنم مادر جان، فقط یه بار، به خاطر دل حوری. خیلی خوب، میتونی بری حوری. ولی ببین زبیده، تو هم باهاش میری. اینم وقتی دوستاشو دید با خودت برش گردون. باشه مادر جان. حوری تو برو حاضر شو، منم بگم ماشینو بیارن. اصلا ولش کنید. هان الان که التماس میکردی. برای اینکه مادر جان جلوی خاله جان حوری نمیتونه راحت با دوستاش بگه و بخنده. همینطوری ساکت و آروم میگیره میشینه به احترام خاله جان. معلوم نیست دوستامون با خودشون چی بگن. تصورشون در مورد خانواده شما به هم میخوره. ممکنه با خودشون این فکر رو کنن که شماها دختر و عروساتون رو تو سری خور بار میاری. ولش کنی.
مادر جان یه کاری کنین، از قیصر بپرسین. اگه اون اجازه داد خب بذارید هوری بره. چرا؟ مگه من مردم؟ ها؟ که زنگ بزنم از قیصر اجازتو بگیرم. برو هوری، دیگه میتونی بری. برو حاضر شو، یه وقت دیرت نشه. برای دوستاتم هدیه میذارم ببری. یعنی واقعا اجازه میده هوری با من بیاد؟ آره ببرش، فقط تا زور برش میگردونیا. شما خیلی خوبی، خیلی ازتون ممنونم. از شما هم همینطور. برو دیگه، وایسادی چی رو نگاه میکنی؟ هوری حسابی به خودت برس و برو. بعد ازدواجت اولین بار داری میری دیدن دوستات. زبیده اون لوازم آرایشی که تو صندوق منه درشون بیار واسه این. برو، خودت که میدونی صندوق من کجاست. چشم برو. مادر جان. سلام داداش. تو کجایی پسر؟ از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ پرواز چی شد؟ الو شاه میر، دارم ازت سوال میپرسم. بله داداش، دارم میرم. پروازت قطعی شد؟ بله قطعی شد. باشه، برو مراقب خودت باش. چشم. ببین رسیدی خبر بده. خداحافظ. خداحافظ. هوری بیا بریم داخل هوری. بریم.
جمال، چرا گریه میکنی؟ من اومدم دیگه. برای چی برگشتی؟ چرا اومدی الان؟ تو که از زندگیم رفته بودی، برای چی دوباره برگشتی؟ نیومدم ببینمت، اومدم از اون بند آزادت کنم. بندی که به زور، به اجبار دورت انداختن. حوری، از وقتی فهمیدم یه لحظه هم آرامش نداشتم. همه اینا به خاطر توئه جمال. بهت گفته بودم منو بر نگردون، ولی تو منو برگردوندی. حالا ببین، خودت ببین چی کار کردی. منو ببخش حوری، برای رسیدن به مقصدم میخواستم راه درست انتخاب کنم. قرار نبود راهمون دور بشه، وگرنه به عشقت قسم یه قدمم پس نمیکشیدم. از عشقت دست نمیکشم. جمال، این یه قدم تو خیلی خیلی بینمون فاصله انداخت. الانم از هر مسیری بریم به هیچ مقصدی نمیرسیم. چرا نمیرسیم؟ روستای منم به اینجا نزدیکتره. راه هم صاف شده. پاهای من شکستن. صاف شدن جاده چه فایده‌ای داره؟ سرنوشتمون هرچند بد اتفاق افتاد. دیگه کسی بینمون نیست. تو مردی، هر کاری دلت بخواد میتونی بکنی، ولی یه زن فقط یه بار جرأت داره سرشو بیاره بالا. جمال، این حرفا چیه؟ توی دختر معمولی نیستی. دختر معمولی نیستی که اینطور عقب بکشی. دختر خیلی خاصی هم نیستم. من تو همین جامعه با همین رسومات فقط یه دخترم. کسی که باید سرشو بندازه پایین تو هر جا میخوام ببرنش، ولی نمیتونه حتی یه بارم به پشت سرش نگاه کنی.
جمال، سرم بریده شده. منم قربونی شدم دیگه. قربونی برای حیوونه. تو زنمی، بام عقد کردی. همه چی رو فراموش کن، لطفاً فراموش کن. اگه اون موقع باهات می اومدم و یه زندگی جدید رو شروع می کردیم قضیه فرق داشت، ولی الان نمیتونم. چرا نمیتونی بیا؟ تو از نظر قانونی و شرعی مال منی. با یکی دیگه توی خونه دیگه چطور میتونی زندگی کنی؟ خیلی عوض شدی تو. وقتی زن منی چطور مال یکی دیگه شدی؟ مال یکی دیگه؟ جمال، اون کاریه که تقدیر باهام کرد من هیچ نقشی توش نداشتم. چطور مال یکی دیگه شم؟ پس با هم بیا. حسرتایی تو دلت، عشقی که به من داری تو رو واسه من میکنه. نمیتونم جایی بیام. هوری، تو به میل خودت منو انتخاب کردی. به میل خودت به اسمم شدی. به میل خودت دست منو گرفتی. الانم به میل سرنوشتم بهت میگم که برگرد جمال. قبول کن. قبول کن که عشق ما قسمت ما نیست. اگه عشق قسمت ما نبود الان از دهن مرگ بیرون نیامده بودم و اینطوری جلوت وای نستاده بودم. ولی شاید تو نمیخوای این عشق دوباره جون بگیره. باشه اینجوری فکر کن. اینطوری فکر کنم چی میشه؟ تو فقط عشقم نیستی، آبرومی، غیرتمی. پس منو بکش، گلومو بگیر. به خاطر آبروی مامان بابام الانشم یه جنازه متحرکم. دیگه منو از این زندگی هم راحتم کن. هوری، جرأتم تموم شده دیگه جمال. قدرت جنگیدنم، قدرت حفظ آبرو و عزتم دیگه تموم شدی. نیازی نیست با کسی بجنگی. نمیذارم یه مو از سرت کم شه. جمال، بابام پیر شده، تنها هم شده. مادرم انگار ضعیفه و چاره ای نداره. اگه همون اول باهات می اومدم اونا فقط باید چند تا دروغ به این آدما میگفتن. ولی الان باید از کل دنیا حرف بشنون. خودت بگو، اونایی که با پسرشون من یه ازدواج الکی با وجود عشق تو و خودم راه انداختم و دلشون رو خوش کردم، اونا چه تقصیری دارن؟ من چه تقصیری دارم؟ دارم تقاص چی رو پس میدم؟ تقاص عشق. هوری، جمال، اگه میخوای این تقاص عشقمون به مرگ نکشه پس بذار برم. چطور بدون تو زنده باشم؟
پس بذار بمیرم. حداقل دست از غیرتم نکشیدم. ولی من میخوام تو رو زنده ببینم جمال. میخوام تو اون جایگاهی ببینمت که به خاطرش از روستا اومدی شهر. واسه همینم برگرد و دیگه پشت سرتم نگاه نکن. خواهش میکنم منو تنها نذار. من چطوری بدون تو زنده بمونم؟ همونطوری که من میمونم. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया दुनिया में क्या बाकी रहा ख्वाहिश करे तू दिल लगी की सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा جمال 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 وایسا ببین چی میگم. میشینیم حرف میزنیم. خب تو به خودت هیچی. حداقل به زندگی هوری فکر کن جمال. فکر کن اونا باهاش چی کار میکنن. جمال اونجا نرو. زندگی هوری نابود میشه. نرو. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.